میگه از زمانی بود مردم یک درختی را پرستش میکردند، این از همون درخت کمک طلب میکردند، از همون درخت یاردم طلب میکردند. خدا را شکر که امروز خیلی در مردم ما و شما این پرستش ها کم شدگیند. مزارای لطه‌بند گفته می رفتیم، هر یک لطه غذا را بستگی بودیم که از لطه های زیادی ما و شما همون درخت ها هم ای ذکر ماندن، همون هم کاک شدن، نابود شدن. حاضر الحمدلله که گمان بنده همین است که خیلی مردم آگاه شدند که ایاک نعبد و ایاک نستعین را برای خود اعلان کردند که پروردگارا من خاص تو را عبادت میکنم و هرگاه که اگر حاجتم غلطید، هرگاهی که مشکلاتم آمد، ایاک نستعین، فقط از تو کمک طلب میکنم، دیگر به کسی مراجعت نمیکنم. بهترین عقیده. مردم در گرد همین درخت عبادت میکردند، دعا طلب میکردند، پرستش میکردند. بناگاه در همون محله یک مرد با غیرتی بوده است که بسیار موحد بوده است، بسیار آدم با خدا راست بوده است. بعدا میگن آواز آمد که حضرت آخی تو در این خانه در آمدی و جای نماز پرتافته شب و روز در عبادتی، درخت داری که مردم همه درخت پرستش میکنند، اینا برای خود معبود درخت اعلان کردند. آخی عیشا خود درخت همو فقط گویم آب کردن نوشیده و شفا گفته گشتند. و جمع که گفت این جای نماز سر رو گفت در راه خدا خدمت کن، گو همچنان است، گو همچنان. میگه تبر گرفت و برآمد، تبر گرفت برآمد برای نابود کردن این درخت تا که مردم در زیر این گمراه نشوند، رو به سوی خدا بیارند. میگه در اثنای راه رسید که البته شیطان خودش در همه صورت میدرارد و اون مردم هم در گرد درخت شیطان البته گمراه کرده بود. میگه پیش راهش گرفت، گفت کجا میره بنده خدا؟ تو میدانی تو فخر همین محله ای، تو میدانی که هزارها آدم تو را زیارت میان، تو چقدر استاد بزرگی، تو شیخ معتبری، هزارها آدم در پیش تو تعظیم و احترام دارند، تو میگردی پیم یک گروهی گمراه شده و پیم یک درخت رو گو در خانت عبادت کردن بگیر. گو نه، گفت اینم عبادت است، گفت این مردم از این گمراهی نجات دادنم عبادت است، این درخت را از بخری شکر کردنم اینم عبادت است. دید که بسیار شیطان دید که این آدم قوی اراده است و همه گویم خواهشاتش و همه گویم نیتش خاص برای خدا هست. بعدن گفت شیطان گفت دید که نمی شود، در چهرهش گفت نگاه میکند که بسیاری بسیار رضاگی خدا هست، میان مستحکم برای راه خدا بستگی است. گفت با من گو گوشتین میگیری، منم مغلوب میکنی. بعدا گو نه مردم میدانه و درخت خبر میگه گذاشت در راه خدا که بود، نیت که خاص از برای خدا بود، میگه داشت میگه از کشتل شیطان گویا که یک کودکی را میگه تاب میداد، زد در زمین. شیطان دید که بسیار قوت بزرگی است برای که او را خدا برای او نصرت داده بود. درو چی گفت؟ درو گفت ای مرد خدا، گفت بیا یک مصلحت کنیم. دید که زورش نمیرسه، بیا یک مصلحت میکنیم. مصلحت همین که تو یک آدمی گفت پایبند عبادتی، برای تو هم ریسک روزی در کار، برای تو هم 4 تنگه در کار. بیا گفت خانه که دبره خواب کن، هر سحر همین 3 تنگه از من از زیر بالی شد بردار، 3 تنگه را گرفتم بگیر. چیت میفاره؟ گفت دیگر میگردی گفت گردی همینا خط غم داده. گفت رو گفت خانه ده خواب کن.
ببینید بدتره. پیامبر گفتن این لکل امت فتنه و فتنه امتی المال. هر امتی را خداوند سنجش میکند، ولی سنجش امتی من با پول است، با مال است. با مال پروردگار ما را سنجش میکند. امروز بی دینهای بیگانه را ببینید، با 4 تنگه زردشتی تان میکنند، با 4 تنگه نصرانی تان دارند. خب با 4 تنگه گویم از دین تان برآورده سنتان، همش با واسطه پول است. بعدن این مرده که عابد گویم فریفته شد و گفت میلش این فکری نست. آمد میگه در خانه کش غلطی خواب کرد، سهر میخیزه 3 تنگه تک سریش ده گریف. گفت خیلی کاری خوب. روز دوم هم همچنان، روز سیم تک سری را میبرداد، هیچی نیست. میگه دین ما را فریب داد. میگه توا را میگیرم میبراید. میگه که در راه شیطان رو برو شد. کجا؟ اما درخت کنده میکنم. اکو این دفعه شو بینه که به خاطری سوم بود. اون دفعه اول به خاطر خدا بود، نجات بینه، نصرت بینه، قدر بینه. ولی دویم که به خاطر که نارسایی فول بود، به شیطان گفت تورت او طرف. ما گفت قطعی من گفت سر به سر شد. بعدا گفت تو میدانی همون مردم. این دفعه در دست شیطان مثل کودک همین شیخ بازی میکرد. تا داد میگه زد شیخ در زمین. گفتی بچه ها شیخ ای خنده رسید چی دیگه تمام دیگه. دید که هیچ قوتش نمیرسد. بعدا شیطان گفت پس بگرد. گفت به خانت برو. تو گو نیت تبدیل یافت. تو همون دفعه نیت کرده بودی که خاص برای خدا تو نجات میافتی. اگه این دفعه گفت تو دیگر نجات نمیافتی. برای همین اگر از راهت نمیگردی حلافت میکنم. برادرای عزیز و گرامی، همه وقت نیت اعتبار است. همه وقت خاص عبادت به خاطر خدا باشد. ما انشاءالله نجات میابیم. بر مزار مردگان خیش نالیدن چه سود؟ بر مزار مردگان خیش نالیدن چه سود؟ به خبر از دم دگر آسوده خوابیدن چه سود؟ زنده را تا زنده است باید به فریادش رسید، ورنه بر سنگ مزارش آب پوشیدن چه سود؟ زنده را در زندگی باید به درد او رسید، ورنه مشکی از برای مرده پوشیدن چه سود؟ با محبت دستی پیران را عزیزی من ببوس، ورنه بر روی مزارش تاج گل چیدن چه سود؟ یک شب با زنده ها غمخوار باش ای جان من، ورنه بر روی مزارش زار نالیدن چی سود؟ تا زمانی زنده ایم از هم دیگر بیگانه ایم، در عزای رویم دیگر ببوسیدن چه سود؟ گر توانی زنده ها را یک دم تو شاد کن، گر توانی زنده ها را یک دم تو شاد کن، در عزای عطر و گلاب لاب پاشیدن چه سود؟ گریه و زاری و نالیدن برای او
چی سود؟ سالها عید آمد و رفت و نکردی یاد من، جای خالی مرا در خانه ام دیدن چی سود؟ گر نکردی یاد من تا زنده ام ای جان من، سنگ مرمر روی قبر من تو را چیدن چی سود؟ سنگ مرمر روی قبر من تو را چیدن چی سود؟ اینجا هم دردی و هم بستگی تاج گل است، در عذاب و دردی مصیبت روی هم چیدن چه سود؟ تا وقتی که هستم ای رفیق ندانی که کیستم، روز سراغ نزد من آیی که من نیستم، روز سراغ نزد من آیی که من نیستم.